میبینید مردم فلسطین رو دارن چیکار میکنن، میبینید خانه هاشون رو خراب میکنن، میبینید مزرعه هاشون رو نابود میکنن، میبینید ساختمان سازی میکنند و عناصر صهیونیست رو با تفنگ تو اون خانه ها مینشونن، مسلح نگهشون بدارن. اینا رو میبینید. چرا دفاع میکنید؟ چرا پول میدید؟ چرا دائما در قبال به قول خودتون لابی صهیونیستی داخل آمریکا هی کوتاه میایید، هی تملق میگید؟ چرا؟ اینا سوالات ساده افکار عمومی است. به یک کلمه از این سوالات جواب نمیدن. وقت ادعای دوستی میکنن، ادعای علاقمندی به حقوق بشر میکنن، ادعای دموکراسی میکنن. کشورهایی که همپیمان آمریکان تو منطقه ما اسم انتخابات رو نمیشه توشون آورد، اصلا با پدیده‌ای به نام انتخابات آشنایی ندارن، اصلا نمیفهمن انتخابات چی. آمریکای طرفدار دموکراسی با اینها عقد و اخوت بسته، چجور؟ همه جور هم دفاع ازشون میکنه. دشمن ما یه چنین دشمنی است، آمریکا یه چنین موجودی است. البته من بارها گفتم منظور هیئت حاکمه آمریکاست، منظور نظام آمریکایی است. به مردم آمریکا ما کاری نداریم. نظام آمریکا یک چنین نظامی است. وقیحانه ترین کارهای خلاف رو انجام میدن، بعدم تو روی آدم میخندن و جوابی هم به این سوالات نمیدن. خب اگر واقعا جوابی دارن جواب بدن به افکار عمومی عالم.